ای احمق، اگر در طوری سری من میزد کو تا آخری عمر وطن را ندیده در همجا پوسیده کار میکردی. تو چی نگاه داری؟ بیچاره بردی؟ چیش رئیس؟ اینجا خانه یا چطور؟ تست اسکوپ کو. سلام علیکم آقا. علیکم سلام. اکا جان من یک 2 روز پیش از تاجیکستان آمدم. راستی نه جای کار دارم نه جای خواب دارم. اگر با من شما یگان جای کار پیدا میکردید بسیار کمی ندار میشدم. ای کنی کار، کنی جای کار. من از کجا به همه شما کار میابم؟ رو اینجا گرنگ نکن. اکا جان التماس یگان جای کار نیست کار نیست. اکا التماس نیست کار نیست. سلام علیکم. علیکم السلام. برادر سازی خوبه؟ الله تشکر میکنم. رحمت برادر جان من یک 2 روز پیش از تاجیکستان آمدم. راستی نه جای کار دارم نه جای زیست دارم. از این رئیس جای کار پرسیدم. بسیار دغلانه رفتار کرد. اگر شما یگان جای کار یا که اصلا جای زیست دونید التماس دستگیری کنید. زیغ نشو برادر. از جوانمردهایی که ما رو دستگیری میکنن جای خوبش رو میاریم بعد برای کار صحبت میکنیم. رحمت برادر. نمیارم. کی؟ نرما رئیس یک زن دادن دیدن شما رو بپرسم. گوی در رویا من کس خواهیش کرد که شما با نظرش فرایید. من؟ بله. کی بوشه؟ نمیدونم به چیز نکن. شما خواهیش کرد. مالش حاضر میرم. سلام علیکم. و علیکم السلام. رئیس جان شما احترامانه خواهش دارم. بسیار فهمیدیم که شما آدم خیرخواه پاکدل و کسانی که نیازمندن شما کمک زیاد میرسید. شوهر من 3 سال پیش از روسیه معیوب اومده بود. یگان کارخانه او را به کار قبول نمیکنه. ما احتیاج به شما داریم که او را به کار قبول کنیم. یا اینکه مرا شوهرم را به کار گیرید. کودکایم بیمارند و زندگیمون در سطح خیلی پست است. از شما کمک میخواهیم. التماس. عین حال شوهرتون در کجاست؟ شوهر من انا در آنجاست. بیچاره معیوب است. آقای خلیل این شمایی؟ ای احمق، اگر در طوری سری من میزد کو تا آخری عمر وطن را ندیده در همجا پوسیده کار میکردی. نه جای کار دارم نه جای خواب دارم. اگر با من شما یگان جای کار پیدا میکردید بسیار کمی ندار میشدم. ای
کنی کار کنی جای کار من از کجا به همه شما کار میابم رو اینجا گرنگ نکن تو چی نگاه داری جای خانه یا چطور حس کار کن زیر نشو برادر از جوان مردهایی که ما رو دستگیری میکنن جای خوبش رو میابیم بعد برای کار صحبت میکنم رحمت برادر نمیارد رئیس التماس نه نگویه به خاطر فرزندانم زندگی ما خیلی وزین است بله شفا جان به خاطر فرزندان چیزی که از دست میاد میکنم اچای خلیل رو میشه با اوسط کاری ده و با توی کاری نمست بروش میفتن خب بله شفا جان خداوند یابو نکوکاران همیشه در رحمت یزدان پاک قرار دارند ولی بدان و بدسرشتان بین جامعه و مردمان آن آبروی و اعتبار ندارند برای آنکه سزاوار نام نیک و رفتار شایسته گردیم باید پیوسته نکوکار و مدد رسان